یه خبری، من یه پیامی واسه ترکای ترکیه دارم. ترکیه ولد زنای کسکش، شماها دزدید، شماها موزه هاتون رو دیدید، موزه هاتون رو رفتید دیدید، از دندون امام حسین دزدیدید تا جاپای حضرت محمد کیری دزدیدید، تا تخت ناصرالدین شاه، تا لباس بچه‌ای نمیدونم فلان امپراتور رو دزدی کردید. تمام جنگاتون دزدی بوده. از قیافه‌های کیریتون معلومه هیچ کدومتون شبیه هم نیستید. شوهراشون و مرداشون رو میکشید، زناشون هم میآوردید، حرمسرای پادشاهای کونیتون میکردید. ایرانی‌ها مهمون جیب خودشونن. اگه اومدن تو ترکیه سرمایه گذاری کردن و اقتصاد کیریتون رو ما راه انداختیم. ما اومدیم سرمایه گذاری کردیم. حالا نمیخواد دست رضا شاه پهلوی در نکنه که 7 ترک میداد یه خر میگرفت. شما چشم دیدن ایران رو ندادید. معلومه و خای مال آخوند باشید، چون تو هم یه آخوند کرواتی هستی، فقط یه عمامه کم داری. میفهمی چی میگم؟ میز خودمون حساب کردیم، پس نمیخواد مرزاتون رو به روی ما ببندید. مادر شما رو هم میگم کیر تو قبر تو آتا ترکتون کنن. مادر قوای دوست به در سگای بی شرف. شما از شما بی شرفتر و دوستر و ولد زناتر و بس هیچ صغیر و کبیر رحم نکرده تو مملکت. نمیخواد مرزا رو ببندید به روی ایرانیا، نمیخواد خوی جمهوری اسلامی رو بمالید. آره اگه جمهوری اسلامی بره دیگه ترکیش الان کلا، ببین شما نه نفت دارید نه گاز دارید، یه توریست میان اونجا، یه عالمه از این نمیدونم استاتیک و خدمات زیبایی باز کردید، همتون دزد و پدرسگید، خنز گاو حالتون نیست، فهمیدی؟ آره سگ با ترکیش اللاین میره این بر اون بر، نابود میشه. ببین شما اولین کسی که نابود میشه قبل عربا شمایی، شما نابود میشی. ترکیه ولد زنا. این از من به شما نصیحت. توف شرف آتاتورک، توف شرف اردوغان.